آمدن جعفر رضی الله عنه به گرفتن قلعه به تنهایی و مشورت کردن ملک آن قلعه در دفع او و گفتن آن وزیر ملک را که زنهار تسلیم کن و از جهل تهور مکن که این مرد مید است و از حق جمعیت عظیم دارد در جان خیش الی آخره. چون که جعفر رفت سوی قلعه ای، قلعه پیش کام خشکش جرعه ای، یک سواره تاخت تا قلعه بکر، تا در قلعه ببستند از حذر. زهره نه کس را که پیش آید به جنگ، اهل کشتی را چه زهره با نهنگ. روی آورد آن ملک سوی وزیر، که چه چار است اندر این وقت مشیر. گفت آن که ترگ گویی کبر و فن، پیش او آیی به شمشیر و کفن. گفت آخر نه یکی مردی است فرد، گفت من گرخار در فردی مرد. چشم بکشا قلعه را بنگر نکو، همچو سیما بس لرزان پیش او. شسته در زین آنچنان محکم پی است، گویی یا شرقی و غربی با وی است. چند کس همچون فدایی تاختند، خیشتن را پیش او انداختند. هر یکی را او به گرزی می فکند، سرنگوسارن در اقدام سمند. سرنگوسارن در اقدام سمند، داده بودش صنع حق جمعیتی، که همی زد یک تنه بر امتی. چشم من چون دید روی آن قباد، کسرت اعداد از چشمم فتاد. اختران بسیار و خورشید در یکیست، پیش او بنیاد ایشان مندکیست. گر هزاران موش پیش آرند سر، گربه را نه ترس باشد نه حذر. کی به پیش آیند موشان ای فلان، نیست جمعیت درون جانشان. هست جمعیت به صورتها فشار، جمع معنی خواهین از کردگار. نیست جمعیت ز بسیاری جسم، جسم را برباد قایم دان چو اسم. در دل موش ار بودی جمعیتی، جمع گشتی چند موش از همیتی. بر زدندی چون فدایی حمله، خیش را بر گربه بی محله. آن یکی چشمش بکندی از ضراب، واندگر گوشش دریدی هم به ناب. واندگر سوراخ کردی پهلوش، از جماعت گم شدی بیرون شوش. لیک جمعیت ندارد جان موش، بجهد از جانش به بانگ گربه هوش. خوش گردد موش زان گربه عیار، گر بود اعداد موشان صد هزار. از رمه انبه چه غم قصاب را، انبهی هوش چه بندد خواب را. انبهی هوش چه بندد خواب را. مالک الملک است جمعیت دهد، شیر را تا بر گله گوران جهد. صد هزاران گور ده شاخ و دلیر، چون عدم باشند پیش سول شیر. مالک الملک است بدهد ملک حسن، یوسفی را تا بود چون ماء مزن. در رخی بنهد شعاع اختری، که شود شاهی غلام دختری. بنهدن در روی دیگر نور خد، که ببیند نیمه شب هر نیک و بد. یوسف و موسی ز حق بردند نور، در رخ و رخسار و در ذات و صدور. روی موسی بارقی انگیخته، پیش رو او توبره آویخته. نور رویش آنچنان بردی بسر،
که زمرد از دو دیده مار کر او ز حق درخواست تا توبره گردد آن نور قوی را ساتره توبره گفت از گلیمت ساز هین کان لباس عارفی آمد امین کان کسا از نور صبر یافته است نور جان در تار و پودش تافته است جز چنین خرقه نخواهد شد سوان نور ما را بر نتابد غیر آن کوه قافر پیش آید بهرسد همچو کوه تور نورش بردرد از کمال قدرت عبدان رجال یافت اندر نور بیچون احتمال آنچه تورش بر نتابد ذره ای قدرتش جا سازد از قاروره ای گش مشکات و زجاجی جای نور که همی درد ز نوران قاف و تور جسمشان مشکات دان دلشان زجاج تافته بر عرش و افلاک این سراج نورشان حیران این نور آمده چون ستاره زین زها فانی شده زین حکایت کرد آن ختم رسول از ملیک لایزال و لم یزل که نگنجیدم در افلاک و خلا در عقول و در نفوس با علا در دل ممن بگنجیدم چو ضعیف بیز چون و بی چگونه بیز کیف تا به دلالی آن دل فوق تحت یابد از من پادشاهی ها و بخت بی چنین آینه از خوبی من بر نتابد نه زمین و نه زمن بر دو کون اسب ترحم تاختیم پس عریض آینه ای بر ساختیم هر دمی زین آینه 50 عروس بشنو آینه ولی شرحش مپرس حاصل این کز لبس خیشش پرده ساخت که نفوذ آن قمر را می شناخت گربودی پرده ز غیر لبس او پاره گشتی گربودی کوه دوتو زاهنین دیوارها نافذ شدی توبره با نور حق چه فن زدی گشته بودان توبره صاحب تفی بود وقت شور خرقه عارفی زان شود آبتش رهین سوخته کوست با آبتش ز پیش آموخته و از هوا و عشق آن نور رشاد خود سفورا هر دو دیده باد داد اولم بربست یک چشم و بدید نور روی او آن چشمش پرید بعد از آن صبرش نماند واندگر برگشاد و کرد خرج آن قمر همچنان مرد مجاهد نان دهد چون برو زد نور طاعت جان دهد پس زنی گفتش ز چشم ابهری که ز دستت رفت حسرت میخوری گفت حسرت میخورم که 100,000 دیده بودی تا همی کردم نثار روزن چشمم ز مه ویران شده است لیک مه چون گنج در ویران نشست کی گذارد گنج کین ویرانم یاد آرد از رواق و خانم نور روی یوسفی وقت عبور می فتادی در شباب که هر قصور پس بگفتندی درون خانه در یوسف از این سو به سیران و گذر زان که بر دیوار دیدندی شعاع فهم کردندی پس اصحاب بقا خانه ای را کش دریچست آن طرف دارد از سیران آن یوسف شرف هین دریچه سوی یوسف باز کن و از شکافش فرجه ای آغاز کن
عشق ورزی آن دریچه کردن است که از جمال دو سینه روشن است. پس هماره روی معشوقه نگر، این به دست توست بشنو ای پدر. راه کن در اندرونها خیش را، دور کن ادراک غیرندیش را. کیمیا داری دوای پوست کن، دشمنان را زین صناعت دوست کن. چون شدی زیبا بدان زیبا رسی، که رهاند روح را از بی کسی. پرورش مرباغ جانها را نمش، زنده کرده مرده غم را دمش. نه همه ملک جهان دون دهد، صد هزاران ملک گوناگون دهد. بر سر ملک جمالش داد حق، ملکت تعبیر بی درس و سبق. ملکت حسنش سوی زندان کشید، ملکت علمش سوی کیوان کشید. شه غلام او شد از علم و هنر، ملک علم از ملک حسن و سودتر.